مادر دیگه، پس باید گفت تنها دارایی مادرمه، اون ازم راضی باشه، دعای خیرش پشتم باشه، من خوشبخت‌ترینم. من بیمه دعای مادرم. سلامتی مادر که هیچ وقت نگفت من، همیشه گفت بچه‌ام. سلامتی مادر که هر موقع صداش کردیم گفت جانم، هر موقع صدامون کرد گفتیم ها چیه. سلامتی مادر که از 10 تا فرزندش میتونه نگهداری کنه، ولی همون 10 تا فرزند تو پیری از یه مادر نمیتونه نگهداری کنه. سلامتی مادر که با حوصله راه رفتن یاد بچه‌ها داد، ولی همون بچه‌ها تو پیری خجالت کشیدن ویلچرشو هول بدن. سلامتی اونایی که مادر ندارن، دلتنگ مادرشونن، ولی نمیدونن خاک با چهرهش چیکار کرد. مادرم، من برای دیدنت زانو میزنم، حتی اگه زمین پر از خورد شیشه باشه. این بهشتی که میگن زیر پای مادره، من ندیدم. زیر پاهاش آرزوهایی رو دیدم که به خاطر ما دفن شد. تموم نگرانی‌های دنیا هم جمع بشه یه جا، فقط نگرانی یه نفر به دردت میخوره، اونم کسی نیست جز مادر. مادرم میدونی چیه؟ سرمون نه ظلم خم میکنه نه ترس، سرم فقط برای بوسیدن دستان تو خم میشود. با احترام، دوست دارم مامان.